چقدر این ماشین خوشگله، انشالله خیرش میبینی. 14 روز من زندانی کرد توی اتاق تاریک. وقتم میارم نمیرسم. گوینم ماشین سنگینم رفتم گرفتم. سبزی داریم با قیمه، مرغ هم هست، استانبولی هم هست. برم خونه کی منتظرم، برم چیکار. There's a lot you won't want to miss. This video is in Persian, but subtitles are available in multiple languages. Just turn them on, follow along, and stay with us until the end. Let's begin. من الان کلا آدمی هم پشت کار قوی دارم و اینکه الان 5-6 ماه دارم میرم لبیداد غذا میفروشم. 2 بارش نرفتم، 2 روز اونم جمعه که هیچ خبری نیست. من یه جمعه که اساس کشی مغازم بود، یه جمعه که رفته بودم شهرستان سر خونه آدم بزنم. همش استرس اینو دارم که نکنه روزی ماشینم خراب بشه من نتونم برم اونجا و تو فکر اینم که میگم یه ماشین دیگه بخرم روزی ماشینم خراب شد بتونم با اون برم. واقعا فکر این که یه روز نتونم برم اذیتم میکنه، یعنی باید برم. هدفم از اینکه خیلی تلاش میکنم و شبان رو کار میکنم اینه که یه رستوران خیلی بزرگ بزنم و یه ماشین سنگی بزنم. واقعا میخرم همیشه.
چه بدم گفتم آماده کردم. امیدوارم در آینده بتونم یه باغ رستوران خیلی بزرگ بزنم. کنارش رانندگی هم بکنم البته. چون خیلی علاقه به رانندگی دارم ماشین سنگین. الان گواهینامه اینام هم گرفتم اما ماشینش نیست. کاری که دوست داشته باشم هر چقدرم هر کی بخواد بزن تو ذوق منه بگه این کار خوب نیست و اینجوری اصلا تأثیری به حالم نداره. دنبال میکنم خودم هر کاری که دوست داشته باشم یادم ندارم خودم یه جورایی یاد میگیرم. خسته شدم واقعا. دیروز که از ساعت 10 صبح از خونه رفتم بیرون ساعت 5-6 اومدم خونه تا 4:30 صبح بیدار بودم. فقط داشتم کارها غذا رو میکردم آماده سازی اینا رو. خسته میشدم خوابم میبرد ولی چون هدف دارم برای زندگیم و دیگه واقعا ذوقم و به آشپزی اینا بیشتر میشد. بعضی اصولا باید 11 برم. وقتی که آماده نشه دیگه 12 میکشم میرم. بین راه هم باید برم دوباره نوشیدنی بگیرم و یخ بگیرم یه سری چیزا دیگه میرم پخش همه غذای خانگی تا ساعت 5-6. بالفرض مشتریم شیرازی هم ماشین سنگین دارن. میگن که ما تایم راه افتادن شیراز طوری برنامه‌ریزی میکنیم که نهار پیش شما باشیم. خیلی اذیتم. پدر دارم ولی مادر ندارم. فوت کردم. پدرم من 8 سال ندیدمش. مثلا هممون زن که گرفت دیگه اصلا پی ما رو نمیپرس. خب خواهرام بیرون میکرد تا صبح تو سرویس بهداشتی میموندن. یه داداش معلول دارم اونجاست. آره بیرونشون میکرد. پیر زن پیر مردا یکی میگفت نون نخور یکی میگفت آب نخور یکی میگفت نرو همون یکی میشستم سر سفره جلو 10 نفر من خورد میکردن که نشین با ما غذا نخور. فقط گریه میکردم. 3-4 سال تو خونه تمیزکاری میکردم. تراکت پخش میکردم. مثلا 5 روز تمیزکاری کار میکردم همونجا میخوابیدم بخاطر جا خواب نداشتم. 5-6 روز اونجا میخوابیدم. یه جمعه را به مرخصی میدادم. جمعه هم نصف روزش میرفتم بچه‌مو میدیدم نصف روزش میرفتم تراکت پخش میکردم. پسرم 17 سالشه بزرگه. کیشم 14 سالشه. نه اصلا نمیذاره ببینمش. به سخت سالیه باشه همینجا اصفهانم. ولی خرج مخارجشون با من زنگ میزنه من پول میخوان ازم. پول تو جیبیشون، لباس مدرسهشون، لباس تابستونیشون، گوشیشون، خورد و خوراکشون، رستوران میرن با بچه‌ها میرن بیرون اینا رو همه میدن. زنگ میزنه غذا دلم میخواد زنگ میزنه گوشت نمیره. خب منی که تو این همه غذام وقتی بچه‌م میگه گوشتم واقعا نمیتونم هر جور شده جور کنم. خیلی گذشته بدی داشتم خیلی. بعد مثلا تراکت که پخش میکردم روم نمیشد. خب
میذاشتم تا کوچه خلوت بشه، کلا میرفتم یا باشه میندازم تو خونه، مینداختم تو خونه. بعد هی وسیله خونم همه رو جور کردم آجی. هی ببین مثلا وسیله خونم همه رو جور کردم، کرونا اومد، خب بیکار شدم، بی پول شدم، خوب بفروشم. دوباره وسیله مغازم جور بود، دوباره بدهیام کمتر بود، دوباره جنگ شد، هیچی خال. روزی یه مشتری نداشتم با 25 میلیون کرایه. نابود شدم توی زندگی گذشته. خیلی بد، خیلی بد، خیلی بد. من مثلا تو خونه مردم یکی میگفت نون نخواه، یکی میگفت آب نخواه، یکی میگفت خودش هر چقدر اگه خودش رژیم بود همونقدر که برای خودش غذا میکشه برای من میکشید. مثلا اگه رژیم گوش نمیخوابیدم، اذیت بودم، از کار کردن خونه خسته شده. ببینه واقعا یه پیرزنی منو میزد، واقعا منو میزد. نشین رو مبل، نشین اینجا، غذا رو نخور، چرا اینا نمیخوری؟ غذا ما رو هم میخوری، از تو یخچال میری یواش که چیزی برداری، همون میری باید آب تو کاسه تو تش بریزی. ببین واقعا نمیتونم اینجوری دوش بگیرم، اذیتم. پراید قبلی پراید برداشتم، مدل خیلی پایین، انقدرم اذیتم میکرد. هر روز این تمام مکانیک من میشناختم دیگه، سعی میکردم جایی برم مکانیک خارج از این محدودا باشن. هر روز دستم بندش بود، هر روز دیگه. ماشین که خریدم کم کم اومدم خونه، بعد دیگه پولامو جمع کردم، اونو فروختم، یکم طلا خریدم و یه ذره دیگه وسیله داشتم فروختم، این پرایدوانه تا خریدم. خب دم مشتبه نیستم، خب بیرونم، اومدم میکنم خرید رو کنم برای مغازه. وقت کم میارم، نمیرسم، باید من شبا نخوابم، باید تا 4 صبح بیدار باشم کارام بکنم، وگرنه صبح که بلند میشم همینجوری دیگه کارم نصف نیمه بود.
افتخار میکنم به خودم، هنوز چیزایی که تو ذهنمه نرسیدم به اونا، ولی تو همین هیچ وقت تو عمرم تو زندگی ناشکری نکردم. هیچ وقت، همیشه خدا رو شکر کردم. بارها بوده به والله یه هفته نون تو خونم نبود، نون خالی. حتی میرفتم سر کار با بچه غذا میخوردم، میرفتم اونجا یه چیزی میخوردم، میگفتن از حقوقم کم کنید. برنجی که سفارش داد بعد بار اومدم بالا سر کارگرها تا ساعت 12 شب که اومدم تقریبا تا ساعت 3:30 اینجا بودم. یه سری غذا آماده کردم، بعدم ساعت 6 بیدار شدم. این فکر کنم بریزه درشو بدن. الان هم که دیگه هیچ جا بجاش اومدیم اینجا، ولی
تا خیلی خیلی زیر بدهیم. این جنگ منو خیلی نه تنها منو همه رو خیلی عقب انداخت تو اینا. الانم اینم و اینکه ماشین گوینام ماشین سنگینم رفتم گرفتم. خیلی علاقه دارم، خیلی مسافرت. شاید تو این 7-8 سال 10 سالی که طلاق گرفتم شاید یکی دو بار با خانوادم به شمالی مثلا خواهرم رفتم. هیچ وقت همیشه کار. هر جا میرفتم سر کار میگفتم که من 2 شیفت نگه داریم برم خونه کی منتظرم چیکار. آره خنک نونم داری؟ پشتشه بره خیلی بره بده میخوام همینجا بخورم. چشم قربان چشم. باید آقا وایسا سینی بیارم. بیا بخورم از اصول دنیا من ببین من نمیگم خوبه ولی خودش تازه میپزه بیشتر موقع میارم. خب دیگه تمام. دست فرمونت خوبه. کارخانه جلو میاری برام دورت بگیرم قبلتون اینجا. ممنون.
سبزی داریم با قیمه، مرغ هم هست، استانبولی هم هست. من 2 تا سبزی بهتون میدم تضمین. اگه بد بود سری بعد اومدین غذا رایگان بهتون میدم. قابل نیام بردم. خب اسم روش نوشته غذا خانگی بختیاری ایزه. قربانتون موفق باشید. قربانتون خدا دارم هلاک میشم تشنگی. تا 434 نه قابلتون نداره جانم. برنج هم که خیلی داغه. میخوام بیشتر بذارم. فرق میخوام یکم زیادتر چون میخوام زیاد. بریم بندر. برنامه دیوار حقوقاش هم خوبه. ماهی 60-70 تومن. باشی راننده زن نمیگه. بودم خداییش رانندگی ما بهتره رانندگی مردا. حالا دیدی یه زن بگن تصادف که چیزی شد همه تصادف مردا. گفت که خود شما باعث میشه خدا چقدر ماشینا خوشگله. انشالله خیرش ببینی. کاشی که من از اینا بخرم. نه دختر خواهرم. قربان شما. سلام باشی.
دیگه به بابام گفتن که من میرم اصفهان کار میکنم و اینکه وکیل بگیرم این کارا نمیذاشتم. 14 روز من زندانی کرد توی اتاق تاریک، نه برق نه آب، تابستون گرم ایز. 14 روز که زندانی کرد توی اتاق، خب اولا که با کابل تمام بدنم سیاه کرد. گفت چون میگه میرم اصفهان. اصلا جای پوست خودم پیدا نبود. الانم که دیگه هیچ جابجاش اومدیم اینجا، ولی تا خیلی زیر بدهیه. این جنگ منو خیلی، نه تنها منو، همه رو خیلی عقب انداخت تو اینا. الانم اینم و اینکه ماشین ماشین سنگینم رفتم گرفتم. خیلی علاقه دارم، خیلی زندگیم فکرم راه بد نرم. هیچ وقت تو عمرم باغ نرفتم که همه میرن. مسافرت شاید تو این 7-8 سال 10 سالی که طلاق گرفتم شاید یکی دو بار با خانوادم به شمالی مثلا خواهرم رفتم. هیچ وقت همیشه کار. هر جا میرفتم سر کار میگفتم که منو 2 شیفت نگه دارین، برم خونه کی منتظرم، برم چیکار.